چی کارم میکنی ها؟ لعنتی چی کارم میکنی؟ آتیش روشنم الهه خاموشی. برادرها بیچونه چرا باید با هم باشه. یه فکر بگیر تو سرم دارم. اشتباه کنید من یکی دیگه نیستم. چی شده؟ مگه تو به همه خوبی نکردی؟ روی آماده بیدارم اینک بار فام میفته زلزله به زمین به زمان هنرم منو به تو از چشم اون کافر داد و دید. مریضی گرفتنیه، کاش خوبی کردن هم گرفتنی بود. دنیا بهش میشه. چیزی نمونده میبینیم. خدایا با امید تو نه با امید بنده. اگه سوالی چیزی داشتین از من بپرسید، خودم جوابشو میدم. خودتون رو جمع جور کنید وقت جنگ. تعداد آدمایی که مونده و بهشون اعتماد داریم خیلی کمه. یه لحظه. الو. همشون حق دارن تو این برد بزرگ با ما باشن. داداش اینقدر زخم خوردم آره که زخمان با فوت کردن خوب بشه، ولی اینا بد زخم زدن. خنجر از پشتشون خیلی زهره. داداشی هر کی برای ما چاکند خودش توچا میفته. ما اعمالش امسر دست خودم داداش. برید. ولی هیچی به مال نمیده چون آسمون این سرزمین غم گرفته کبوده. خودم و خودم پس میگیرم، جوری حال میکنم که دردام بمیرم هر بار بگیرم. پس این بابای پدر سگت چی شد؟ بابام که تو رو آدم حساب نمی کنم، ولی اگه بابام یمون بیاد عجله. منو نخندون، من خودم اسرائیلم. تو بخند، من میدونم خنده تو از گره غم‌انگیزتر میشه. بودو یه پارو بید یه گاز رو دود یه کام بگیر با هم بریم، یه کام بگیر با هم بریم. که چی؟ اومدم بریزم به هم. اسد تو بخونه. گرگ جنگنده تو چالشه برنده همینو میگم تو چند خط به شعر. من تا شقیقه جون میدم پای پرچمم که مونده ازم میرم تا تهش به غیره که سرش بزنم صاف وسط. اما به اون دلقه گفتم آره نخندونه. کلمه به کلمه تیر و ترکشون با من معلم یادگاری چوب و فلک ایرانی هم ناسلامتی چپم به لق دشمنه.